اگر بخوایم راجع به نسل طلایی بازیگرای هالیوود صحبت کنیم، یکی از بزرگترین اسما لئوناردو دیکاپریوه. توی اولین قسمت از برنامه تاپ 10 یه مروری داریم به فیلماش. پس برو بریم. خوش اومدید به مووی دیلر. نسل طلایی بازیگرای هالیوود، بازیگرایی که توی این 30-40 سال اومدن. قطعاً اسم لئوناردو دیکاپریو اون بالا هاست. کسی که تو 19 سالگی با فیلم زندگی این پسر بازیگری رو به شکل جدی شروع کرد و الان تو 51 سالگی با 29 فیلم بلند در آستانه اکران 30مین فیلمشه. فیلمی به کارگردانی پول توماس اندرسون. به همین مناسبت یه مروری داریم به کارنامه‌اش و یه تاپ 10 درست کردیم از بهترین نقش آفرینیاش. اینجا دونه دونه این فیلم‌ها رو معرفی می‌کنیم، با هم راجبشون صحبت می‌کنیم. پس این شما و این اولین قسمت از برنامه تاپ 10. لئوناردو دیکاپریو. راجب این آدم خیلی صحبت‌ها میشه. کسی که 6 بار با مارتین اسکورسیزی کار کرده، 2 بار با کوئنتین تارانتینو، کریستوفر نولان، استیون اسپیلبرگ، جیمز کامرون و خیلی از کارگردانای مهم سینمای دیگه. کسی که شایعات زیادی راجع به زندگی خصوصیش هست. ارتباطش با سوپر مدل‌ها، کسی که خیلی کم مصاحبه میکنه، تو محافل عمومی خیلی کم ظاهر میشه، کسی که تا حالا سریال بازی نکرده، تا حالا فیلم ابرقهرمانی هم بازی نکرده. نه اینکه بهش پیشنهاد نشده باشه، چرا؟ قطعاً شده. ولی خودش رو کنترل کرده و به دام اینجور فیلم‌ها نیفتاده. تا جایی که تونسته سعی کرده قدم‌هاشو خیلی دقیق و آسته آسته برداره و برای همینه که یه کارنامه خیلی تر و تمیز و شیک برای خودش درست کرده. اونم بعد از 30 سال. بله، بیش از 30 سال. فیلم‌ها و نقش‌آفرینی‌های خوب دیکاپریو بیشتر از این 10 تاست. قطعاً بیشتره. ولی من به انتخاب خودم 10 تا از بهترین نقش‌آفرینی‌هاشو انتخاب کردم و اینجا با هم مرور می‌کنیم. فیلم شماره 10. مگه میشه راجع به دیکاپریو حرف زد و تایتانیک رو از قلم انداخت؟ فیلمی که تبدیلش کرد به سوپر استار جهانی و همه عاشق اون نقش جک شدن. یه فیلم عاشقانه تاریخی که تو زمان خودش ترکوند، به معنای واقعی کلمه ترکوند. اشک همه رو در آورد با اون موسیقیش، با کارگردانی جیمز کامرونش، با اون شیمی باحالی که بین دیکاپریو و کیت وینسلت اتفاق افتاده بود. شاید اینو ندونید، قرار بود متیو مک‌کاناهی نقش دیکاپریو رو بازی کنه توی این فیلم. چه خوب که این اتفاق نیفتاد. میشه گفت مهمترین فیلمی که تو دوره اول بازیگریش اتفاق افتاد براش و اونو سوپر استارش کرد. متاسفانه نتونست کاندیده اسکار رو بگیره، ولی راهو براش خیلی هموار کرد. پس فیلم شماره 10 ما تایتانیک. فیلم شماره 9 رفتگان، Departed، به کارگردانی مارتین اسکورسیزی. فیلمی که سال 2006 اومد، اسکار بهترین فیلم رو گرفت، اسکار بهترین کارگردانی برای خود اسکورسیزی بالاخره گرفت. و نقش دیکاپریو توی این فیلم یکی از اون به یاد موندنی ترین است. یه پلیسی که به صورت مخفی توی یه گروه مافیایی وارد میشه و میخواد خبرچینی کنه. این اضطراب و تشویشی که توی این نقش هست به بهترین شکل ممکن دیکاپریو درش آورده. نقش مقابلش هم مت دیمون و جک نیکلسون بودن، ولی فیلم برای دیکاپریو. فیلم شماره 9 بازی عالی دیکاپریو توی دپارتمنت. شماره 8 الماس خونین، بلود دایموند، به کارگردانی ادوارد زویک. بله، جناب دیکاپریو وارد میشه با یه نقش آفرینی جالب و جذاب دیگه. یه قاچاقچی الماس که با لهجه آفریقایی صحبت میکنه. نقش خیلی خیلی سختی بود، هم از لحاظ جسمی هم از لحاظ روحی. کاندیدی اسکار رو براش آورد و یکی از بهترین فیلمایی بود که بازی کرده بود. اصلا کارنامه دیکاپریو رو وقتی بعد از فیلم دار و دسته نیویورکی از سال 2001 به بعد که نگاه میکنید، خیلی خیلی کم میشه که فیلم بد توش پیدا کنید. خیلی گزیده کار، سعی کرده با بهترین کارگردانا کار کنه. درسته، اشتباه هم پیش میاد، ولی 25 سال کار و این همه نقش خوب واقعا دست مریزاد. پس فیلم شماره 8 الماس خونین. شماره 7 اگه میتونی منو بگیر. بله، اگه میتونی لئوناردو دیکاپریو رو بگیر. کار با استیون اسپیلبرگ تو سال 2002 و
یکی دیگه از اون نقشه جالب و جذاب، نقشه کلاهبردار نابغه به نام فرانک ابینگنل. این نقشو به بهترین شکل بازی کرد و فیلم فوق‌العاده سرگرم کننده است. شما فقط ارتباطی که دیکاپریو توی فیلم با پدرش داره و اون احساساتش رو ببینید. همین الان بعد از 24 سال وقتی فیلم رو ببینی انقدر فرش و تازه است، انقدر خوبه، انقدر به دل میشینه. اینه که میگن گرد زمانه وقتی به یه فیلم بخوره اون موقع است که عیارش مشخص میشه و این فیلم یکی از همون فیلم هست. پس فیلم شماره 7 ما، اگه میتونی منو بگی. شماره 6 دوباره استاد مارتین اسکورسیزی و شاتر آیلند، یکی از پیچیده ترین و سخت ترین نقشایی که دیکاپریو بازی کرده بود. نقش تدی دنیلز، یه مارشال فدرال که میره تیمارستان روانی رو بررسی کنه. اما داستان خیلی عمیق‌تر از این حرفاست. اینجا دیکاپریو باید مردی رو نشون میداد که هم قویه، هم باهوش، هم درگیر ذهن آشفتشه و هم زخمای روحیش. اسکورسیزی میگفت این فیلم یه تراژدیه، نه صرفا یه تریلر معمایی، و بازی دیکاپریو فیلمو میبره توی سطح دیگه. سکانس پایانیش که یادتون هست هممون میخکوب کرد. میدونم که اکثریتتون فیلمو دیدید ولی یه بار دیگه ببینید. پس فیلم شماره 6 فیلم شماره 5 دوباره بازی تو نقش شخصیت واقعی. بله، فیلم هوانورد اویتور، دوباره به کارگردانی استاد اسکورسیزی. نقش هاوارد هیوز، کارآفرین و فیلمساز و خلبان امریکایی، یکی از سخت‌ترین نقش‌های کارنامه لئو، چون باید شخصیت واقعی رو بازی می‌کرد که هم نابغه بود و هم به بیماری وسواس شدید دچار بود. برای این نقش دیکاپریو ماه‌ها با روانپزشکا صحبت کرد تا بتونه بیماری رو درست نشون بده. نتیجه کار یکی از بهترین بازی‌های عمرش و نامزدی برای اسکار. همینجوری که میدونیم راجع به زندگی شخصیش خیلی صحبتی نیست. کم مصاحبه میکنه، هر جایی نمیره، فقط میاد برای تبلیغ فیلمش یه چند تا مصاحبه خیلی معمولی انجام میده. بیشتر دور و برش، حول و حوشش شایعه است تا فکت. برای همین کمتر میشه سراغ اینجور شایعات رفت. ولی کارنامه‌شو که ورق میزنی، این کارنامه به این پرباری با این کارگردانا، این نقشای سخت، پیش خودم میگم واقعا حسرت میخورم که این بازیگر چرا یه دونه اسکار. قبل از اینکه 4 فیلم آخر رو با هم مرور کنیم، مثل همیشه احتیاج دارم به کمکتون، به کامنتتون، به دیدنتون، به معرفی به دوستاتون. لایک و سابسکرایب هم که میدونم فراموش نمی‌کنید. فقط می‌خواستم یادآوری کنم. پس برو بریم 4 فیلم آخر این ویدیو. فیلم شماره 4 یکی از معروف‌ترین فیلم‌های دیکاپریو، رونانت، از گور برگشته، به کارگردانی آلخاندرو گونزالس ایناریتو. دیکاپریو بعد از چندین بار نامزدی بالاخره برای نقش هیو گلاس اسکار برد. فیلمبرداری توی شرایط وحشی طبیعت، سرمایه وحشتناک و اون صحنه معروف مبارزه با خرس. دیکاپریو گفته بود این سخت‌ترین فیلم زندگیشه و بارها نزدیک بود کارو ول کنه. اما نتیجه کار یه بازی درخشان بود و مجسمه اسکار. فیلم شماره 3 ما یکی از خاص‌ترین فیلم‌های دیکاپریوه. میشه گفت دومین فیلم مهم زندگیش بود که بازی کرد در کنار جانی دپ به نام What's Eating Gilbert Grape 1993 به کارگردانی لاس هالستروم که به فارسی میشه گیلبرت گریپ چه چیزی میخوره. اینجا همه فهمیدن لئو یه بازیگر خاص. اون فقط 19 سالش بود که نقش آرنی رو بازی کرد، یه پسر با ناتوانی ذهنی. بازی که اونقدر طبیعی و دقیق بود که خیلی‌ها فکر کردن خودش واقعا مشکل ذهنی داره. اولین نامزدی اسکارش رو هم برای همین نقش گرفت. این فیلم نقطه شروع یه مسیره، جایی که دیکاپریو به چشم یه نابغه جوان شناخته شد. استثنایی بازی کرد. ببینید لذتش رو ببرید. یه نکته هم بگم، دیکاپریو بازیگر محبوب خود من هم هست. من با خود این بازیگر بزرگ شدم. درسته همسنش نیستم، ولی بودم تو زمانایی که فیلم‌های محبوب و معروف اون داشت پخش میشد. درسته ماها عاشق آلپاچینو و رابرت دنیرو اون بازیگرا هستیم، ولی تو زمانی که فیلم‌های معروف اون رو داشت پخش میشد ماها نبودیم، یا خیلی کوچیک بودیم یا اصلا به دنیا نیومده بودیم. ولی دیکاپریو بازیگر نسل ماه، حداقل نسل من. و اولین برنامه تاپ 10 هم اختصاص دادم به دیکاپریو و البته به مناسبت اکران فیلم جدیدش با پل توماس اندرسون. فیلم محبوب ازش خیلی زیاد هست و یکیشون فیلم شماره 2
بازیگر نقش ریک دالتون توی روزی روزگاری در هالیوود به کارگردانی کوئنتین تارانتینو. این نقش فوق‌العاده است چون دیکاپریو توی فیلم بازیگریه که بازیگر خوبی نیست و این بازیگر خوب نبودن خیلی سخته بازیش کنی. همکاری دوباره با تارانتینو باعث شد یکی از خنده‌دارترین و در عین حال غم‌انگیزترین پرفورمنس‌های عمرش شکل بگیره. خیلی‌ها میگن این فیلم آخرین شاهکار بزرگ تارانتینوه و دیکاپریو دلیل اصلیشه. البته براد پیت هم هست و این دوتا به همراه تارانتینو این مثلثه که باعث میشه یکی از موندگارترین فیلم‌های قرن 21 درست بشه. بله. فیلم 2 روزی روزگاری در فیلم شماره 1 و به نظر من بهترین بازی کارنامه لئوناردو دیکاپریو. فیلمی که قطعاً بازیگریش لایق اسکار بود توی اون سال. گرگ وال استریت به کارگردانی مارتین اسکورسیزی. خب میرسیم به شاهکار مطلق، جردن بلفورت، دلال سهام پر از طمع، فساد، مواد و جنون. یه فیلم 3 ساعته اما یه لحظه هم لئو از انرژی نمیفته. صحنه معروف خزیدن روی زمین توی حالت نعشگی یا سخنرانی‌های پر از حرص و جاه طلبی همش تبدیل شدن به لحظه‌های فراموش نشدنی کارنامش. اسکورسیزی گفته بود هیچ کس دیگه نمیتونست این نقش رو بازی کنه. برای خیلی‌ها این بهترین بازی تمام کارنامه لئوه. برای منم همچنین. بهترین بازی تمام کارنامش. و ای کاش اولین اسکارش رو برای این فیلم میگیره. فیلم‌های دیگه هم بود که میتونست توی این لیست باشه ولی به نظر من این 10 تا پرفورمنس بهترینای کارنامه‌اش بودن. شما کدوم یکی از فیلم‌های دیکاپریو رو میپسندید؟ کدوم یکی از نقش آفرینیاشو؟ و اصلاً بازیگری هست که به نظر شما یه لیست تاپ 10 بشه براش درست کرد؟ منتظر خوندن نظراتون هستم. معرفی به دوستان فراموش نشه. لایک و سابسکرایب و زدن اون زنگوله مثل همیشه. تا برنامه بعد، تا تاپ 10 بعد.